ارزد به هر دو دنیا یک حرف نام مادر، بعد خدا و قرآن باشد مقام مادر. السلام علیکم بیننده عزیزی ما، سلام میرسانیم امروز از آقسای باستانی بهر شما. باز آمدیم به دهه آقسای برای تبریک کردن مادر مهربان که امروز زادروز دارند. محکم خاله را در جشن زادروزشان در تولدشان تبریک میکنیم. الله لحظه های خرسندی را همراهی شمایان گواه شده به هم میبینیم. با ما باشد، رفتیم انتظاری ما هستند. السلام علیکم حاضران، مادران عزیز، پدرجان های مهربان. مادر عزیز، محکم خاله زادروز مبارک. امروز فهمیده کافته آمدیم خیلی که امروز مادر مهربان یکی از آن پیران دهه آقسای فرشته خاندان زادروز دارند. گفتند دوان آمدیم برای تبریکتان. امروز تولدتان بوده است. از صمیم قلب از نام تمام امروز مهمان ها، از تمام نام خلق مردم شرفمند آقسای، از نام کلینتان که در مسافرت هستند، از نام صاحبایتی، از نام فیاضکه، از نام تمام فرزند و نبیره ها میخواهیم امروز شما تبریک کنیم. چخلی که بر روز زادروزتان امروز ما خواستیم نیت های نکو و سخن های تبریکاتی رو، البته تحفه ها را تیار کنیم و البته انتخاب کردن. گفتند که مادر ما به هر یک تحفه شما می ارزند، ارزنده زن هستند، با خاکساری، با مهنت حلالشان، با یک زنی صالحگیشان ما را به وای رساندند. یکم بار گپی بعدشان را نشنیدیم، یکم بار دشوارهایشان را نشنیدیم. همیشه در سر ما سایبان باشند. امروز برای زادروزشان، برای مادر مهربان ما رسانید که مادرم در روز عیدت من چی را سوغا کنم، مهر پنهانی دلم را من چی خیل آشکار کنم، گر متا تحفه بگیرم شود آن بی نشان، دسته گل هدیه سازم تیز می گردد خزان. پس چرا در روز زادروزت تحفه بنمایم که آن ماند از من بهر تو چون یادگاری جاویدان. مادرم تحفه بر تو می کنم اشعار خود، تا که باشد جاویدان و جاویدان باشد سرود. حاضر فرزندان عزیز برای مادر ما رسانید که ارزد به هر دو دنیا یک حرف نام مادر، بعد خدا و قرآن باشد مقام مادر. گر شاهم و وزیرم، سلطان یا امیرم، دنیا به دست گیرم هستم غلام مادر. مادر مرا بیزاد است، آغوش مهر کشاد است، شیری سفید داده است، خوش است نام مادر. صرفی حیاتی من شد، صرفی نشاطی من شد، صرفی نجات من شد هر صبح و شام مادر. صدها عروس دلبند، صدها نکوی فرزند، هم قدر هیچ نبود بر یک پیام مادر. امروز محکم خاله شما در ارحمین دهه آقسال یکی از آن انسان‌های با نفوذ، یکی از آن انسان‌های شناخته ترین هستید. حاضر ما تا آمدن گفتند که انسانی بسیار هم خاکسار هستند، در دم جوانیشان حیات خودشان را برای بوای رساندن فرزندها، پستی و بلندی های زندگی به نگاه نکرده هر یک فرزند را صاحب آیله و صاحب وقت کردند. رحمت رسانید. فرزندان عزیز گفتند که ما فخر میکنیم که مادر ما در سر ما سایبان هستند تا دنیا باشند. ما درد و غم نمیبینیم که مادر ما دعاگوی ما باشند، همیشه دعاگوی و همیشه سایبان و صحت سلامتی ما باشند. بخواهم آسمان ماند برایت، زمانی گلفشان ماند برایت، بخواهم از همه پیر و جوانها فقط رنگین کمان ماند برایت. مادر ما مادر بهشتی، مادر جنتی زیبای ما تا دنیا باشند. برایشان در روی دنیا از همه کتابی قیمت بهاترین که با نام کتاب قرآن است. همچون تحفه برایتان هدیه آوردیم. مرحمت. یک تا خرسکی بلند زنیم اسپارد. مرحمت. مبارک باشد. امروز روز خرسندی را مبارک باد میگیم. محکم خاله چخلی که حاضر برای زنها پیش از همه اعتبار و مهر و محبت این تحفه کلانترین است.
حاضر برای شما باز یک تحفه زیباترین را در سمرقند کافته کافته گلدسته های زیبا سوپ سرخی علمخیل برای شما می ارزیدگی گل ها را آماده کرده. مرحمت یک تا گل های می سپاریم و تا خرسک می زنیم. گلدسته های زیبا برای بیبی جان عزیزشان مبارک باشد. مبارک باشد. زادرز مبارک. بار دیگر امروز روزی خورسندی را مبارک باد میگویم. مخم خلاص شما هم خیلی ارزنده ترین انسان هستید. من این گلدسته ها را ببینید. مانند خودتان زیبی امروز شما زیبی این خیلی بزم های زیبا شده ایستاده است. شما گلی ثبت خاندان هستید. هیچ وقت خستگی را نبینید. امروز در روز زادروزی شما نبیره دامادتان زادروز داشتین. البته منصور پادشاه را در روز زادروزشان تبریک میگویم. صمیمانه و عارفانه امروز روزی خورسندی مبارک. یعنی خودشان همینجا می نیستن می. البته امروز توفه های ارزنده و زیبنده داشتیم. اگر تا آخری بعضی ما بیاین اگر میسپاریم امروز فرزندشان میخواهند تبریک گوین. نه کنی کدامشان دلربابانه و مرحمت بیا کنی. السلام علیکم مهمانان، خوش آمدید به درگاه بیبی جان من بیبی جانم را از صمیم قلبم از نام خودم و از نام اهل عائله امان از نام صاحب بیبی ام تبریک می نمایم. الها با 100 سال دیگر عمر بینید، بعد از آن پیر شوید. بهوده نگفتند در جوانی دار پیران را عزیز، تا عزیزی دیگران باشی تو نیست. بیبی جان سرده درایه. باز امروز پدرجان خودم زادروز دارند. میخواهم که پدرجانم را تبریک نمایند. پدرجان الها تا جهان باشد شما باشد، زمین و آسمان باشد شما باشد. پدرجان الها سرتان درد و دیرتان غم را نبیند. همه وقت در سر ما صحت و سلامت سایبان شده گردید. با همراهی مادرم خوشبخت باشید. پدرجان 100 ساله شوید. زادروزتان مبارک. رحمت کلان. ای رحمت دلربابانو تشکر میگیم. مبارک باشد. حاضر برای زیب و زینت خاندان، برای زیب و زرگری خاندان مادری مهربان محکم خلا البته توفه های زیبا دارند. حاضر در اینجا نیاز جانکم میخواهم برای شما توفه های ارزنده و زیبنده را گوشوارهای تیله را برای شما آماده کردن. قرصک میزنیم. مبارک باشد. در روز خورسندی محکم خلا فرزندانتان و نبیره ها که در مسافرت در شهر سوچی بوده نه از نام نبیره کلانی اشام انور جان، رسلان جان، رستم جان و نیلوفر از نام نرگیزایتی فرزندانتان و از نام پسرهایتان علی بایکه توفه های ارزنده و زیبنده است. امروز شما بسیار هم انسانی خوشبخت‌ترین هستید که با چنین اعتبار فرزندهای اصیلتان برای شما توفه ها آماده کردن. مرحمت می سپارید. مبارک باشد.
مبارک باشد. محکم خالا زادروز مبارک. امروز بسیار هم خرسند شدیم که خیلی فرزندها برای شما اعتباری زیاد دارند. همیشه مانند امروز جوان و زیبا و انم خیلی بردمشته گرده. سلامتیاتان و چشم رسد. امروز برای انمون نبیره دامادتان که نبیره شیرین گلدانایتی در اینجا حضور دارند. توفه ها را قبول کرده گیرید. گلدانایتی نیاز جانکه توفه ارزنده و زیبند دارد. تلویزیون کلا آن را میسپارند. مرحمت مرحمت مبارک باشد. البته نیاز جانکه دور نرفته میستیم. اینجا یک توفه زیبا از نام صاحبایتی برای شما گفتن که فرزندی عزیزی من یک و یگانه باوری میکرده که برای فرزندانم من چند سال ها باز در مسافرت گشته شدم. رحمت رسانید برایشان. امروز خدا کند که همیشه حضور و حلاوتی فرزندان را دیده گردم. برایشان رسانید. من حالی تا حال از پیش از یگان خیلی سخنی بد را نشنیدم. همیشه پیش مردم شده گردد، سربلند باشد، فخری آقوسای ازبکستانی عزیزمان باشد. همیشه میخواهیم کارهایش با موفقیت. ای پسر اندیشه کن بر راه شیطانی مرو، با ادب باش و دم از کوی انسانی مرو. حرمتی مادر پدر کن حق است، تو بدان حق پرستی پیشه کن بر راه ناحقان نرو. میگویند صاحبایتی برای شما توفه ما هم سورپریز نمیدونیم در نشو چی بودن. اساس پیش مهمان ها میکشیم یک جایه برای نیاز جانکه میسپاریم. مرحمت گلدانایتی دا کشید کنی توفه ها را بینیم کنی برای پسرشان. مبارک باشد. تا خرسک زنیم دستمانه کلا برای فرزندشان. مبارک باشد. مبارک باشد. یک نکو تبریک کنیم کنی آنه جانشونه. مرحبا. آنه جان رحمتی کلام رحمت تشکر. البته امروز روزی خرسندی است. مهمانان عزیز شما میتوانید 5 دقیقه نه 2 دقیقه وقت میدیم برای آنها جان را دیده توفه ها را سپاریدنتان. مرحمت توفه ها را میسپاریم. بعد از آن البته شیرینی را میبریم. لبای تبریک. البته مرحمت بیایید از آن نو. مرحمت کلام بیجان صد درد امی توفه نا و عرض مایه و جای بسیار دانید. البته مبارک باشد. از نام کلینی خانه مبارک باشد. مرحمت نبیره کلی نه این کس. البته بیبی جانی کلانی خاندان را تبریک میگویند. مرحمت. السلام علیکم مهمانان خشتباران. امروز مبارک شد. رحمت مرحمت. السلام علیکم مهمانان عزیز. بازادروز بیبی جانم خوش آمده. من بیبی جانم را بازادروزشان تبریک و مبارکباد میکنم. به بخت ما دایم سلامت باشید. من دائما بیبی جانم را حرمت میکنم. باز یک بار دیگر با این روز عزیز تبریک میکنم. تو مانند زمین تنهای مادر
فاطمه مانند زمین یکتای مادر. السلام علیکم مهمانان و میزبانان عزیز. امروز زادروز بیبی جان مهربانم می باشد. من از نام خودم و از نام اهل عائله ام بیبی جانم را با روز زادروزشان تبریک میکنیم. اله صد درایتون. در وقت ما نبیرگان ساخت سلامت باشد. باز یک بار دیگر زادروزتان مبارک. بیبی جانم می آید، از دل دور می آید، دور و دور می آید. صد دوی زن اگر آتش نمیشد خام میماندیم ما، نارسیده بادم در جا میماندیم ما. امروز زادروز بیبی جانم می باشد. من بیبی جانم را تبریک میگویم. الهان صد دارتون تبریک. رحمت مرحمت. اولو السلام علیکم مهمانان عزیز. بر این جشنی زادروز محکم بیبی ام خوش آمدید. من از نام اهلی عائله ام و از نام سایده بیبی ام و از نام فرزندان محکم بیبی ام با یک شعر محکم بیبی ام را تبریک میکنم. از همه نازنین، از همه مهربان، از همه بهترین در جهان. مادرم مادرم سایبانی سرم، مادرم مادرم سایبانی سرم. با تو آسان بود جمله ای مشکلم، با تو آسان بود جمله ای مشکلم. با تو در زندگی خوش دلم خوش دلم، با تو در زندگی خوش دلم خوش دلم. مادرم مادرم سایبانی سرم، مادرم مادرم سایبانی سرم. با تو پیوسته ام آنچنان آنچنان، با تو پیوسته ام آنچنان آنچنان. سر به سر مو به مو دل به دل جان به جان. سر به سر مو به مو دل به دل جان به جان. مادرم مادرم سایبانی سرم، مادرم مادرم سایبانی سرم. بلدیست مبارک باشد. مرحمت. گل چهره بانو تبریک میگویند. بیاید این طرف بر. مرحمت. هر سحر میخیزم و یادم به یادی مادرم، گل به گل میپیچم و جیگر کبابم مادرم. مادرم جان و دلم به تو جهان را چا کنم، همه مهرم با توی و من دیگران را چا کنم. السلام علیکم خویش و تباران عزیز. سبب در اینجا جمع شده اما به همه ما معلوم است که بیبی جانم زادروز دارم. بیبی جانک مهربانم، من شما را شخصا از نام خودم، از نام اهل عائله‌مان و البته از نام اکیکم که در راه دور هستند نیز از صمیم قلب تبریک می نمایم. و شما پیش از همه صحت سلامتی، عمری دراز، رزق فراز آرزومندم. هیچگاه درد را نبینید، همیشه در سر ما سایبان شده گردید بیبی جان عزیز. زادروزتان مبارک. الهیم صد درایتون.
بیبی جان عزیزی مهربانم، من از نام عائله امان بازاد روزتان تبریک می نمایم. بر شما سلامتی عمری دراز می خواهم، ما شما را دوست می داریم. سخنهای نیکی شما را، پند و نصیحت شما را اصلا فراموش نمی کنیم. السلام علیکم بیبی جان عزیزم، بسیار میخواهم در سری ما و دادا جانم دایم سلامت باشه. دادای من خیلی بای هست چون که وی مادر دارد. بیبی جان سر درویه من پدرکای بی ارزی من تارت رو میبریم از آن تناول میکنیم. مرحبا. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. مرحبا. به جون یک جای میبریم شیرینی را، هر دویش را شمسه کنید. مبارک باشد. مرحبا. اکنون یک تا میبریم بعد تناول میکنیم. مرحبا. مبارک باشد. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. زادروز مبارک. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
دلم نمیشه خندم بودم همیشه چکی چکی بالا نبین شتر شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی خویان بیا ای یار بیا دلدار گرم ای جان ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی خویان بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی خویان بیا نالتونم نمیشه خندم بودم نمیشه هرکدی دل آزاره دوان دوان نمیشه نالتونم نمیشه خندم بودم همیشه چکی چکی بالا نبین شتر شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم را بودی خویان بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم را بودی خویان بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم را بودی خویان بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم را بودی خویان بیا La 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 la
دلم شکسته بستی و بستی مال خسته بستی و بستی دلم شکسته شکسته دلم شکسته الهی آمین تن تها دلی بغم خاطر جمع الهی عمرکتون دراز شود سهل سلامت آمده حرمت کده آمده خدا حرمت کنتون عمرکتون دراز شود خدمت میکنه رحمت کلون رولکتون میکنه خدا نگاه دارتون فرزندتون کلون شود عمرکتون دراز شود اعلان کنه پدر و مادرتون بهتر شود کاری فرزندتون بهتر شود اینکای منم الهی بهتر شود پدر کن عمری کلکه دید اینکا عمری دراز بینم فرزندتون کلون شود رحکای دور میرن خدا نگاه دارتون راسته بوده یکا من خدا نگاه داره هم یک عمری دراز بینه فرزندتون کلون شود حضوری فرزندتون بینن فرزندتون
بگونه خودی هم یک ازری فرزندشون بینن الهی خیلون کنن دستر برونن بلا چخدورت شوند من اورین ایوره بینن تیری به دولت شوند راحت خود میگردن خدا نگاه دورشونن هم یک عمری دراز بینه فرزندم یکتا کده گردن گلکو اورین شده گردن خندیده گردن خفه نشوند مردکوشون خفه نکنن عمرکوشون دراز شود من نگاه میکنن عمرشون دراز شود الهی عزت و حرمتشون میکنن خیلی نکام دختران بچه‌ام نیبر دومدوم هم یک حرمتشون میکنن همین نیبر یکم کلون شود بوهای 5 شکل خونن مکتوا دروین دوستای گلدست شود نیبر یکم هم یک صحت سلامت کلون کنن میخواهم ای خداوند کریم فرزندکای کلوپلو به خونه دار کنم نیبر یکم خونه دار کنم خدا دشکر هم یک دورکتون دراز شود رحمت کلون بلا اکبر خدا دشکر پروردگار خدا ریکو دارتون اومده من بیننده های عزیزی ما این بودن یک لحظه خرسندی که با یک نیت های نکو آغاز کردیم با دعای نکو به آخر رساندیم آن لحظه خرسندی را پیشکش شما کردیم که با اون کتاب کلان شهنان زرورکانش را پر از عکس‌های امروزه صاحب جشن‌ها کردیم. امروز خرسند شدیم که مادر مهربان را در جشن زادروزشان تبریک کرده آن لحظه ها را همراه شما به هم دیدیم. مانند امروز همراه ما بمانید که ما پر از سورپرایز، پر از دستگل‌ها، تحفه‌های ارزنده و زیبنده در خانه‌دان شما مهمان می‌شویم. رحمت می‌گویم برای دقت و اعتباراتتان. تشکر برای مهمانداری. سلامت باشند. های مزکا سلامتی. خوش. ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه این شب آمدی خوابم سرم رو سله کردی تو این شب آمدی خوابم سرم رو سله کردی زیدی داری تو من شدم تو باور میکنی یا نه زیدی داری تو من شدم تو باور میکنی یا نه
ایا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه ایا ای مادری زارم تو باور میکنی یا نه تو باور میکنی یا نه امیدم حیاتم توی ای مادری جان مادرم قلبم صدایم نوایم توی ای مادری جان مادرم شیرین زبانی درمان جانی تنها برایم تو مهربانی شیرین زبانی درمانی جانی تنها برایم تو مهربانی مادرم جان مادرم شیرین زبانم مادرم مادرم جان مادرم ای مهربانم مادرم پریشان افتان و خیزان از رنج